در یک شب سرد سمنگان، یک دختر تصمیم میگیرد که هزاران سال بعد هنوز درباره‌اش حرف میزنیم. دختری که وقتی همه از او انتظار سکوت داشتند، انتخاب کرد حرف بزند، حتی اگر آن حرف به قیمت جانش تمام میشد. این داستان فرنگیس است و امروز میخواهیم بفهمیم چرا او شاید مهمترین کهن الگوی زنانه شاهنامه است. فرنگیس دختر افراسیاب است، پادشاه توران، دشمن دیرینه ایران. وقتی سیاوش شاهزاده ایرانی به خاطر توطئه‌ای در دربار خودش مجبور می شود به توران پناه ببرد، افراسیاب به گرمی از او استقبال می کند و بعد دخترش را به او می دهد. این ازدواج فقط یک عشق نیست، نمادی است از یک آرزوی بزرگتر، پایان دشمنی بین دو سرزمین. برای مدتی این رویا واقعی به نظر می رسد، اما رویاها در شاهنامه همیشه عمرشان کوتاه است. گرسیوز، برادر افراسیاب، مردی که از محبوبیت سیاوش می‌ترسد، شروع می‌کند به زمزمه کردن. دروغ‌هایی که آرام آرام ذهن افراسیاب را مسموم می‌کنند، تا وقتی که پادشاه توران دیگر سیاوش را فقط داماد خودش نمی‌بیند، یک تهدید می‌بیند. فرمان صادر می‌شود. سیاوش باید کشته شود. و در همین لحظه داستان فرنگیس واقعاً شروع می‌شود. تصور کنید دختری هستید در دنیای باستان. پدرتان پادشاه است، قدرتش مطلق است و او تازه فرمان قتل همسرتان را داده. انتظار همه چیست؟ سکوت، اشک، تسلیم. فرنگیس این انتظار را نادیده می‌گیرد. او می‌ایستد مقابل پدرش و علیه این فرمان سخن می‌گوید. نه با التماس، با اعتراض، با قضاوت اخلاقی مستقلی که هیچ ربطی به این که پدرش چه می‌خواهد ندارد. اینجا دقیقاً همان لحظه است که یونگ دربارش حرف می‌زد. او آنیموس را اینطور توصیف می‌کرد: نیروی درونی در روان هر زن که به او اجازه می‌دهد مستقل از تایید دیگران با عقل و قاطعیت عمل کند. فرنگیس در آن شب آنیموس خودش را در بالاترین سطحش به نمایش گذاشت، نه از سر خشم کور، از سر یک حقیقتی که برایش حتی از جانش بالاتر بود: عدالت. اما سیاوش کشته می‌شود. فرنگیس در حالی که آبستن است تنها می‌ماند، با یک راز در درون خودش: کیخسرو. از اینجا به بعد فرنگیس نقشی را بازی می‌کند که شاید سخت‌تر از هر جنگی باشد. مادری تنها در سرزمین دشمن که باید فرزندی را بزرگ کند که روزی قرار است پادشاه ایران شود، سرزمینی که فرنگیس هرگز آن را ندیده بود. او به کیخسرو دو چیز می‌آموزد که به ظاهر متضادند، اما در وجود او یکی شده بودند: قدرت جنگ آوری و میل عمیق به عدالت. دقیقاً همان دو نیرویی که خودش آن شب در برابر افراسیاب با هم ترکیب کرده بود. اگر بخواهیم بفهمیم چرا فرنگیس بنقدر خاص است، باید او را کنار یک شخصیت دیگر شاهنامه بگذاریم: سودابه. سودابه هم زنی قدرتمند و مستقل است، اما مسیرش را با دروغ، دسیسه و فریب طی می‌کند. فرنگیس هم مستقل است، اما مسیرش صداقت است، رویارویی مستقیم، حتی وقتی این رویارویی پدرش را هدف می‌گیرد. یونگ می‌گفت هر نیروی روانی دو چهره دارد: یک چهره سازنده و یک چهره مخرب. سودابه و فرنگیس دو چهره یک نیروی واحدند، زنی که دیگر منتظر اجازه مرد نمی‌ماند. یکی این قدرت را در خدمت فریب گذاشت، دیگری در خدمت حقیقت. فکر کنید به تمام لحظاتی که در زندگیتان از ترس ناراحت کردن کسی سکوت کرده اید. از ترس اینکه نقش دختر خوب، همسر خوب، فرزند مطیع را نشکنید. فرنگیس هزاران سال پیش همین لحظه را تجربه کرد. با یک فرق: او سکوت نکرد. او نشان داد که استقلال فکری لزوماً یعنی قطع پیوند با خانواده یا فرهنگ نیست. یعنی داشتن یک قطب‌نمای درونی که حتی وقتی همه چیز، حتی پیوندهای خونی در برابرش قرار می‌گیرند، باز هم راه درست را انتخاب می‌کند. فرنگیس دختر یک پادشاه بود، همسر یک شاهزاده مقتول، مادر یک پادشاه آینده. اما فراتر از همه این نقش‌ها، او زنی بود که در لحظه سخت‌ترین انتخاب زندگیش تصمیم گرفت به جای انفعال حرف بزند، به جای پذیرش بپرسد، به جای سکوت حقیقت را بگوید. شاید بزرگترین درسی که فرنگیس برای امروز ما دارد همین باشد:
صدای درونیت را سرکوب نکن، حتی وقتی بهای سنگینی برایت دارد، چون شاید دقیقاً همان لحظه مهمترین لحظه زندگیت باشد. اگه ویدیو رو دوست داشتید، راز و روان را سابسکرایب کنید و اگه این تحلیل براتون جذاب بود، مقاله کامل با جزئیات بیشتر رو در سایت راز و روان بخونید. مهریارتان و فر ایزدی همراهتان. بدرود.